اللهم لبیک لبیک لا. توصیه دیگه این است که در خود این سفر لحظه لحظه ها رو قدر بدانید. من البته قبلا هم مکرر این رو گفتم، بازارگردی عیبه. به هر نیتی برید بازارگردی کنید، بگید مثلا بهانه درست میکنیم دیگه، نه پلو مورد لازم آدم باید، نه لازم نیست. به جای اینکه برید وقتتون رو در اون بازارهای مشکل دار، که حالا دیگه نمیخوام من تعبیرات تندتری بکنم که واقعا جای تعبیرات تندتر هست، به جای صرف در اون بازارها و اون دکانگردی ها و مغازه‌گردی ها برای اون کسی که میخواهید سوغاتی بخرید، برید 2 رکعت نماز تو مسجد حرام بخونید. برید 2 رکعت نماز، برید یک طواف دور کعبه بکنید، برید اونجا دعاش کنید، برید نیم صفحه قرآن براش بخونید. این سوغاتی واقعی اینه. اون چیزی که شما در اونجا به عنوان سوغاتی تهیه میکنید که گرانتر از جنس داخل هم هست، جنس داخل در موارد متعددی بسیار بهتر از اون هم هست، هم بهتر هم ارزانتره. این همینجا تهیه کنید. اگر میخواید چیزی هدیه‌ای هم به کسی بدید، هدیه خوبه، عیب نداره، همینجا تهیه کنید. چرا اونجا تهیه میکنید؟ کمک کردن به کی؟ اونم با چه قیمتی؟ با چه قیمت روحی و معنوی غیر از قیمت جیبی و مادی؟ این هم یه توصیه. اینجا مرکز مقاومت است.